به نام خدا. سوال 127 فصل 6 صفحه 257. A client admitted to the hospital for evaluation of recurrent runs of ventricular tachycardia is scheduled for electrophysiology studies (EPS). Which statement would the nurse include in the teaching plan for this client? 1. You will continue to take your medications until the morning of the test. 2. You will be sedated during the procedure and will not remember what has happened. Option 3. Option 3. This test is a non-invasive method of determining the effectiveness of your medication regimen. Option 4. The test uses a special wire to increase the heart rate and produce the irregular beats that cause your signs and symptoms. سوال براتون میخونم. یه بیماری پذیرش شده تو بیمارستان برای ارزیابی ونتیکولار تاکیکاردی پایدار و مکرر که برنامه‌ریزی شده که آزمایش الکتروفیزیولوژی روی قلبش انجام بده EPS. البته این دوتا رو ریکارنت رانز ونتیکولار تاکیکاردیا و EPS رو براتون توضیح خواهم داد. کدام جمله پرستار باید توی آموزش‌هاش برنامه‌ریزی کنه بگنجونه که به بیمار بگه؟ گزینه اول میگه که شما باید داروهاتو تا صبح روز آزمایش ادامه بدی. گزینه دوم میگه که شما سدیت میشی و هیچ چیزی متوجه نخواهی شد. گزینه سوم میگه که این تست نان اینویدیو غیر تهاجمیه و میخواد تاثیر داروهاتو بررسی کنه. گزینه چهارم میگه که از یه سیمای مخصوص استفاده میکنن و ضربان قلب رو افزایش میدن و ضربان قلب نامرتب به وجود میارن و نگاه میکنن ببینن دلیل این علائم شما چی هست. خب اول من یه سری توضیحات بهتون میدم، بعد یه فیلم خیلی خوب میبینیم، بعد میایم این ویدیو رو، این جوابا رو با هم چک میکنیم. خب اول در مورد اینکه ریکارنت ونتیکولار تاکیکاردیا چی هست. تاکیکاردی بطنی پایدار و مکرر. این یه عارضه دیررس میوکاردیال اینفارکشن، سکته قلبی هست. بیماری که بهبود یافته بعد دچار این عارضه میشه و نیاز داره که بیمار کاردیوورژن بگیره، شوک بگیره یا دارو بگیره، داروهای وریدی بگیره. حالا این الکتروفیزیولوژیکال استادی چی هست؟ بذارید با شکل بهتون نشون بدم. ببینید تو این شکل میان یه سری الکترودها، یه سری سیم ها رو میفرستن توی جای مختلف میفرستن. مثلا توی این شکل نگاه کنید، بزرگش کنم. اینجا یه دونه فرستادن، اینو فرستادن توی گره نوکش تو گره SA و ضربان قلب گره SA رو چک میکنن. این EKG که ما معمولا میبینیم PQRS، این سطح قفسه سینه با همون 12 لیتر به دست میاد و یه الکترود هم میفرستن باندل هیس باندل رو چک میکنن و شکلش این شکلیه و یکی دیگه هم میفرستن نوک قلب راست، میخوام ببینن که این جریان الکتریکی چطور به اینجا میرسه. خب حالا بریم توضیحات رو ببینید.
این الکتروفیزیولوژی استادی برای تشخیص تاکیکاردیه و خودشون تاکیکاردی ایجاد میکنن. ایندیوس یعنی القا کردن. بعد میاد فعالیت الکتریکی قلب رو ریکورد میکنه، یه سیمای مخصوصی میذارن تو دهلیز راست، بعد وضعیت الکتریکی دهلیز راست رو بررسی میکنن و دهلیز چپ همچنین. و توی این شکل دیدین و همچنین یک عکس سه‌بعدی هم از با کامپیوتر درست میکنن. حالا باز بریم یه فیلم ببینیم که دیگه شما کاملا این داستان رو یاد میگیریم. The number of catheters used during EPS depends on the type of study being done. Usually, 3 to 5 catheters are used. Once the entry sites are chosen, the areas are shaved, scrubbed, and then painted with a special disinfectant to make sure they are absolutely clean. Then, 1 or more shots of numbing medicine are given in that area. As with your IV, this is done with a small needle, and it may feel slightly uncomfortable, like a small pinch. You may also experience a slight tingling or burning sensation. Once the areas are numb, you may feel some pressure or slight discomfort as a needle guides an introducer into your vein. The introducer provides a pathway for the catheters to be put in. Your doctor will then begin the process of guiding the catheters into place while watching them on a special X-ray screen, like a TV screen. Sometimes placing the catheters is slow and takes a long time. You will not feel the catheters as they move through your blood vessels. You may feel a skipped heartbeat, a fluttering or a pounding in your chest when the catheters move through your heart. This is because the catheter is actually tickling your heart. When in place, the catheters will sense the electrical signals in different areas of your heart. Your doctor will view these signals on EKG monitors. Since it is common for abnormal heartbeats to come and go, your doctor may try to trigger them during the procedure under controlled conditions. By doing this, your doctor can study your abnormal heart rhythm, or arrhythmia, and identify the location in your heart that may be causing it. After locating this area, your doctor will determine which treatment method is possible. The decision is based on the location and type of the abnormal beat. When the procedure is complete, you may feel some discomfort as the catheters are removed and pressure is applied to the entry sites. خب حالا فیلم رو دیدین، توضیحات من رو دیدین. حالا با توجه به این چیزهایی که گفتم بریم کدوم گزینه غلطه کدوم گزینه درسته. گفته که continue to take your medication until the morning of the test. 24 ساعت باید دارو نخوره. داروهای آنتی آریتمی رو که استفاده می شده نباید بخوره. پس گزینه یک غلطه. گفته که بیمار سدیت میشه در طی پروسیجر. معمولا سدیت نمیشه مگر اینکه لازم باشه. گزینه دو نیست. و گزینه سه گفته این روش نان اینویزیو غیر تهاجمیه، در صورتی که تهاجمیه. اینم نیست. با حذف گزینه های 1 2 3 شما به گزینه 4 میرسید. یه نکته، اگه یه زمانی سوال بلد نبودید نمیتونستید جواب بدید، معمولا اون گزینه‌ای که از همه بیشتره درست‌تره، طولانی‌تره. از این تجربه من شاید اشتباه باشه. گزینه 4 The test use a special wire که توی فیلم دیدین special wire استفاده می‌کرد to increase the heart rate که ضربان قلب رو افزایش بده و ضربان قلب‌های نامناسب ایجاد می‌کردن تا ببینن علائم و سیمپتومز چیه. خب بریم توضیحات رو بخونیم. میگه که هدف EPS اینه که بیان سیستم الکتریکی قلب رو مطالعه کنن. در طی این پروسیجر اینویزیو تهاجمی
یه سیم خاص میره توی قلب و دیسریتمی تولید میکنه. بعد در طی این پروسیجر آمادگیش اینه که بیمار باید MPO باشه 6 تا 8 ساعت قبل از این و داروهای آنتی دیسریتمی، کلیه داروها باید تا 24 ساعت حداقل هولد بشه تا تأثیری روی اون چیز ما نداره، اون آزمایش نداره. و گفته که تا جایی که ممکنه سدیشن هم اوید میشه. و تست تیکینگ استراتژی گفته روی موضوع الکتروفیزیولوژی استادیس تمرکز کنید و این نکته رو بیاد داشته باشید که کلمه ریکارنت رانز معنی مکرر و پایدار ونتریکولار تاکیکاردیا در سوال شما رو هدایت میکنه به گزینه produce the irregular beats، تولید کردن ضربان نامنظم. و نکته پرستاری ایجاد کردن آریتمی یا دیسریتمی در طی الکتروفیزیولوژی در این مطالعه الکتروفیزیولوژی استادی کمک میکنه به پزشک که تشخیص بده نوع بیماری و درمان مناسب رو تعیین کنه. امیدوارم لذت برده باشید. لایک، کامنت یادتون نره و این کانال تکلو RN رو به دوستاتون معرفی کنید. موفق و پیروز باشید.